رئیس بخش که یه جراح حاذق بود ازم خواست در ازای زیاد کردن حقوقم باهام از اون کارا بکنه. وقتی قبول نکردم کاری باهام کرد که من راوی داستان‌های واقعی شما هستم. قضاوت با شماست. لطفاً ویدیو رو لایک کنید. من یه پرستارم با چندین سال سابقه کاری. چند سال پیش اتفاقی برام افتاد که هر دفعه برای همکارای خانمم تعریف میکنم بلکه اونام درس بگیرن. سال 1390 بود که تازه ارشد پرستاریم رو گرفته بودم. توی ICU شیفت میدادم. همه همکارام از رفتارم و اخلاقم راضی بودن و به هم احترام میذاشتن. خلاصه همه چیز خوب پیش میرفت تا فهمیدیم که مامان مریضه. یه تومور سرطانی داخل سرش بود و هزینه عملش زیاد بود. از طرف اون سال داخل ایران نمیتونستن عملش کنن و قرار بود ببریمش آلمان. باید حداقل 6 ماهی حقوقم رو بهش دست نمیزدم که میتونستم فقط هزینه بیمارستان رو جور کنم. دیگه هزینه بقیه چیزا که بماند. روز و شب برام نمونده بود. داشتم برای همکارم شیوا گریه میکردم و از بدبختیام میگفتم که دکتر شکرچی اومد نزدیکمون. دکتر شکرچی جراح پلاستیک بود و از طرفی رئیس بخش جراحی عمومی هم بود. اومد کنارم و بهم گفت چی شده؟ بهش ماجرا رو توضیح دادم. گفت خانم مومنی این قضیه که قابل حله، چرا خودتون رو به خاطرش ناراحت میکنین انقدر؟ گفتم دکتر کجاش قابل حله؟ به نظرتون من با حقوق پرستاری تا کی میتونم کار کنم که مامانم رو زودتر ببرم آلمان درمان بشه؟ تا من پولو جمع کنم کل بدن مامان متاستاز داده. گفت خانم مومنی غمت نباشه، من حلش میکنم. کافیه ویزای مامانتون جور بشه که بتونیم کارای بیمه رو انجام بدیم. اگه مامان بیمه درمانی آلمان رو بگیره هزینه ها خیلی بهتر میشه. خلاصه قرار شد مدارک مامان رو بهش بدم که کارای ویزا رو انجام بده و همینطور بیمه رو. 2 ماهی طول کشید تا ویزای مامان جور شد و ما رفتیم آلمان. توی بیمارستان مغز و اعصاب هانوفر بستری شد و 1 هفته بعدش مامان عمل شد. خدا رو شکر عملش خوب پیش رفت و ما بعد مدتی اومدیم ایران. وقتی رسیدم اولین کاری که کردم این بود که یه گل بزرگ گرفتم و با مامان رفتیم از شکرچی تشکر کردیم. ازش خواستم اگه کاری هست که من میتونم براش انجام بدم دریغ نکنه و بهم بگه، بلکه بتونم لطفش رو جبران کنم. تا اینکه بهم گفت توی کلینیکش دنبال یه پرستار کاربلد میگرده و نتونسته کسی رو بهتر از من پیدا کنه. خلاصه قبول کردم اونجا کار کنم. هیچ زمانی واسه خودم نداشتم. بدهی‌های زیادی داشتم و باید هم توی بیمارستان هم کلینیک کار میکردم. کل زندگیم شده بود رفت و آمد از بیمارستان به کلینیک و برعکس. از طرفی رابطم با شکرچی خیلی خوب شده بود. وقتی میدید خیلی فشارومه دستمو میگرفت و منو هی این ور اون ور پارتی و کلاب میبرد. اون شب قشنگترین لباسی که داشتم و پوشیدم. وقتی منو دید دهنش وا مونده بود. بهم گفت من فکر میکردم فقط تو روپوش سفید قشنگی، نگو تو هر لباسی قشنگی. اون شب کلاً با این حرفا گذشت. آخر هفته ها برنامه پارتی بود. یه شب از همون شبا شکرچی مست کرده بود، اما کنترل رو کارش داشت. من به خاطر مشکل کبدی لب به این چیزا نمیزدم. داشتیم میرقصیدیم که دست منو گرفت و برد توی اتاق. شروع کرد به لمس کردن و بوسیدنم. همراهیش نکردم. عصبانی شد. گفت چرا اینجوری میکنی؟ بهش گفتم بهتر نیست رابطمون رو در حد دوستی نگه داریم. من آمادگی این کارا رو ندارم. یه دفعه گوشیشو در آورد. یه سری عکسای سرلخت و بعد ازم گرفته بود. بهم گفت اگه الان همراهیش نکنم آبرومو توی بیمارستان میبره و اینا رو توی فیسبوک آپلود میکنه و هم از بیمارستان هم از کلینیک اخراجم میکنه. اون شب از ترسم که کارمو از دست ندم و مامان بتونه درمانش رو ادامه بده باهاش از اون کار کردم. حس خوبی نداشتم. کارم شده بود عذاب وجدان و کابوس دیدن. مدام عکس‌ها رو بهم نشون میداد و به زور منو وادار میکرد هر دفعه همراهیش کنم. حال روحی خوبی نداشتم. پیش روانپزشک رفتم و موضوع گفتم. بهم گفت اون دکتر کاری نمیتونه بکنه. نهایتاً منو از کلینیک خودش اخراج بکنه. ولی نمیتونه منو از بیمارستان بیرون بندازه. خلاصه دیگه به خواسته‌هاش تن ندادم. اونم منو از کلینیک اخراج کرد.
تصمیم گرفتم با یه وکیل مشورت کنم که شکایت بکنم ازش یا نه. بعد کلی کلنجار رفتن ازش شکایت کردم. توی دادگاه همه چیزو انکار کرد و گفت من به خاطر اینکه این خانومو از کلینیکم اخراج کردم حالا داره تلافی میکنه و واسه من پاپوش درست کرده و منو مجرم جنسی معرفی میکنه. قاضی به حرفای شکرچی رضایت نداد. منو به پزشکی قانونی بردن و بعد معاینه مشخص شد که آثار اجبار و زور روی بدنم مونده. بعد بازداشت کردن و بررسی دقیق پرونده مشخص شد که شکرچی گناهکاره. کسی که منو مجبور کرد به ازای پول و کار باهاش به زور بخوابم. بیمارستان پر شده بود از داستان من و شکرچی. درسته بیگناه بودم، اما آبرو برام نمونده بود. 1 سال بعد اون ماجرا با مامانم به آلمان مهاجرت کردیم. الان حدود 10 سالی هست که اینجا زندگی میکنیم. اوضاع خوبی دارم و توی یه بیمارستان مشغول به کارم. نمیدونم چی به سر شکرچی اومد بعد اون اتفاقا، ولی خوشحالم که تونستم از خودم دفاع کنم. خانومای ایرانی، خواهش میکنم توی محیط کارتون با همکارای آقا زیاد صمیمی نشین که بعداً براتون دردسر نشه. دوستان عزیز، ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.